إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به، ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. صدق الله العظيم. دوستان محترم، برادرای عزیز، الله جل عظمته به خاطر رشد و هدایت بشریت، به خاطر نیکبختی عالم انسانیت، قرآن بر نبی اکرم صلی الله علیه و سلم نازل فرمود. و قسمی که در درس قرآن امروز ما یادآوری هم کردیم، بعد از نزول قرآن کریم پیامبر بزرگوار اسلام محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم این قرآن بر ما و شما مکملا تشریح کرد و بعدا هم از دنیا رحلت کرد و رفت. و الله کریم جل عظمته هم فرمود که الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. امروز ما این دین برای شما کامل ساختیم، نعمتها را برای شما تمام کردم و دین اسلام بهترین و پسندیده ترین دین برای شما پنداشتم. پس در زمان رسول صلی الله علیه و سلم قرآن و صحابه کرام از احادیث نبوی استنباط می‌کردند. در زمان صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین این سلسله به اینمی ترتیب جاری بود. هر کس از حدیث نبوی صلی الله علیه و سلم استنباط می‌کرد و حدیثی که به او رسیده بود بالای او عمل میکرد. آهسته آهسته این سلسله بعد از زمان صحابه وقتی که به تابعین و تبع تابعین میرسه و بعد از این سلسله همونطور دوامدار شد، هر کس در هر وقت در هر زمان
که دستش رسیده در دین یک نوآوری و یک مسئله را از طرف خود بنا نهاده و گفته و او را منسوب میکنند گاهی به یک امام، گاهی هم به طرف رسول صلی الله علیه و سلم. و مسلمانان امام اهل سنت سیدنا امام ابو حنیفه رحمه الله را اینا زیاد بدنام ساختند، چون کتاب از امام ابو حنیفه رحمه الله در دست نیست و جز از کتاب فقه اکبر که او را منسوب می‌سازند به امام صاحب. دیگه اکثریت کتابای اونا در فتنه بغداد، در فتنه کوفه از بین رفت و سوختانده شد. بعد از او امام ابو یوسف، امام محمد، شاگردای اینا و یک تعداد دیگرایی که آمدن به نام مذهب احناف سخنها و مسائل را در کتب در مذهب اضافه کردن و او را منسوب ساختن به امام ابو حنیفه رحمه الله تبارک و تعالی. اما میایم بر این مسئله که این افرادی که اینا سخن از هدایه میزنن، اینا سخن از فتاوای هندی که فتاوای عالمگیری است، پادشاه عالمگیر او را بعد از جمعوری یک تعداد ملاهای درباری این جور کرد، یا هم از در مختار که به نام شامی هم مسماست یک کتاب است، یا بدایع الصنایع فی ترتیب الشرایع، یا هم میگن کنز الدقایق، یا هم مراقب الفنا و یا کتابهای مختلف دیگره. آیا این کتابهایی که نوشته شده کلش موافق به قرآن و سنت است یا نه؟ آیا هر سخنی این کتاب قابل قبول است و یا نه؟ و اوید افرادی که میگن که هر سخنی از این قابل قبول است، اینا این موضوعاتی را که ما خدمتشان عرض میکنیم بالای اونا نظر انداخته و بعداً باز فیصله خود برای ما بشنوانند. اگر ما غلط گفتیم تصحیح کلام ما را بکنه و اگر اونا غلط باشه و ما درست گفتیم پس از این عقاید مزخرف توبه بکنن. به هر صورت کتب متعدده در مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله تصنیف و تدوین شده و مسائل هم که بیان میکنن او را دوباره به امام ابو حنیفه رحمه الله یک ربط و ارتباط میده. هدایه آخر در صفحه 3 راجع به خود هدایه نوشته میکنم، میگن که این الهدایت کالقرآن قد نسخت ما صنفوا قبلها، قد نسخت ما صنفوا قبلها في الشرع من الكتب. یقینا هدایه ای به مثل قرآن است، هدایه به مثل قرآن است و به تحقیق این هدایه منسوخ ساخته تمام او کتابهایی را که قبل از این در شریعت او تصنیف شده بود و تدوین شده و نوشته شده، کلش منسوخ ساخت. یعنی که کتاب بسیار معتبر، قابل قبول و یک کتابی است که باید بالای او حساب شود. آن چیزی که در شرع قبل از این بود کلش ختم کرد. این فضیلت هدایه را خدمتتان عرض کردم، مسائل بعداً براتان یکی میگم. در مورد فتاوای عالمگیری در جلد 1 در صفحه 3
او میگه که این کتابی که تالیف شده و این یؤلفوا کتابا هامشا لظاهر الروايات التي اتفق عليها وأفتى به الفحول ويجمع فيه من النوادر وما طلقتها علماء بالقبول لكي لا يفوت به الاحتياط في العمل والاجتناب عن الخطأ والذلل. میگن این کتابی که تالیف و تصنیف شده این ظاهر روایات جمع کردن با اون روایاتی که بالای این فتوا داده میشه، بالای اون این روایاتی را که بالای اون اتفاق و عمل است و در این کتاب این چنین روایت است که او اصلا غلط نیست. اینا در جلد 1 صفحه 3 نوشته میکنه رد محتاط علی در مختار. تور شامی هم میگن این هم در جلد 1 در صفحه 3 می نویسه که ما بسیار کوشش کردیم درباره بیان او سخنهایی که او بسیار قوی است و ما علیه الفتوا و اویی که او مفتابیهی است و قولی که او قابل قبول است در مقابل او قولی که اصلا قابل قبول نیست و اویی که بالای او فتوا داده شده و از کتاب معتمد و قابل قبول ما این مسائل نوشته. و باز ببینید که چی نوشته میکنه. میگه من روایت میکنم عن شیخنا عبدالنبی. خوب گوش کنید. فإنی اروی عن شیخنا عبدالنبی. میگه من روایت میکنم از شیخ خود بنده نبی عبدالنبي الخليلي عن المصنف عن ابن النجيم المصري العراقي بسنده إلى صاحب المذهب أبي حنيفة إلى النبي صلى الله عليه وسلم المصطفى المختار عن جبريل عن الله الواحد القهار. اینو اشتباه میکنم. میگم من که چیزی را گفتیم از استاد خود عبدالنبی خلیلی و از ابن نجیم مصری عراقی با سندش از امام ابو حنیفه و ابو حنیفه سند با نبی صلی اللہ علیہ وسلم و نبی صلی اللہ علیہ وسلم از جبریل و جبریل از الله واحد و قهار این روایت میکنه. این تمام مسائل، تمام موضوعات، تمام چیزهایی را که ما در رد مختار علی در المختار ذکر میکنیم این کلش سخنای مفتابیهی و قابل قبول است. کسی نمیتونه که این سندها را رد بکنه. این سندها نه موضوعی است نه غلط است. این کلش مستند است. خب این سه کتاب اولا ذکر کردیم، لیکن میایم بر سر هدایت. میگن که الهدایت کالقرآن قد نسخت ما صنفوا قبلها. هدایت به مثل قرآن است. قسمی که در هدایت آخرین در جلد در صفحه 3 اینم نوشته میکنه. مثلا اول در موضوع قصاص الله جل تزمته در کلام مبارک خود در قرآن عظیم الشان در سوره بقره آیه 178 و 79 مهربانی میکنه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل. ای مؤمنان فرض گردانیدیم بالای شما قصاص را در مسئله قتل. یک حکمت قصاص چیست او را هم الله بیان میکنه. ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب لعلکم تتقون. برای شما در قصاص زمانی که قتل میشه در مقابل شخصی که به قتل رسیده باید قاتل کشته شود، از او قصاص گرفته شود. برای شما زندگی است در قانون قصاص، در جاری ساختن حکم قصاص زندگی است. ای مردمی که دارای عقل هستین، اگر شما شاید که شما تقوا را بگیرید در سوره مائده آیه 45
الله جل عظمته مهربانی میکنه و کتبنا علیهم ان النفس بالنفس و فرض گردانیدیم بالای اینا که اینا در مقابل یک شخصی که میمیره، یک نفسی که کشته میشه، نفس باید بکشن. در مقابل قتل نفس، قتل خلاص. و بعد در آخر میگه و من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الظالمون. کسی که به حکم الله مسئله قصاص پشت سر میندازه و دیگه موضوعات را میگیره و جرگی وطنی و افغانی را میگیره، میگن که اینا ظالم هستند. الله جل عظمته در مسئله قصاص صفا بیان میکنه که قصاص فرض است. اما در هدایه آخر در صفحه 562 در اونجا نوشته میکنه من غرق صبیا او بالغا فی البحر فلا قصاص علیه عند ابی حنیفه. کسی که یک طفل در آب غرق کرد، بردش در آب انداختش غرق شد، یا اونمو طور گرفتش در زیر آب که مرد، یا هم یک نفر بالغ برد او کلیش درو کرد و اونمو طور گرفتش تا که او مرد، فلا قصاص علیه. هدایه آخر صفحه 562 هدایه آخر صفحه 562 ومن غرق صبيا او بالغا في البحر فلا قصاص عليه عند ابي حنيفه رحمه الله. ید مثلا فتاوای هندی اینمی فتاوای عالمگیری اینو اشته میکنه اگر یک نفر کسی زهر بده، اذا سقا رجلا سما، یک آدم را کسی زهر داد فمات من ذلك و از اینمی زهر مرد، یا هم او را مجبور ساخت که بنوش زهر، پیاله را دادش میگه بنوش، پس کسی که بالای ای زهر نوشانده یا به زور گفته که بنوش فلا قصاص علیه، بالای اینمی شخصی که زهر داده بالای این قصاص نیست. صفحه 6 جلد 6 فتاوای هندی، فتاوای عالمگیری که به نام فتاوای هندی مشهور است. همچنان در اینمی صفحه در جلد 6 میگن ولو ان رجل، اگر یک شخص دیگری را گرفت و بسته کرد، فقیده او را در قید انداخت و حبسه و بندش کرد در یک خانه که در یک اتاق را برد و بند ساخت، فمات جوعا، از گرسنگی مرد اونجا، از گرسنگی اونجا مرد، اونجا بسته کرده، اونجا افتیده و از گرسنگی هم کشتش. لا شیء علیه، قال ابو حنیفه لا شیء علیه، بالای از این هیچ گپی نیست، خوب کرده که کشته یک نفر از گرسنگی. والفتوى على قول ابي حنیفه، فتوا بر قول امام ابي حنیفه است. فتوا هم این مسئله است. همچنان در اینمی صفحه باز نوشته میکنه قال ابي حنیفه رحمه الله، میگه امام ابي حنیفه گفته جلد 6 صفحه 6 میگه اگر یک شخص یک نفر میگیره و طرحه قدام سبوع، در مقابل یا در پیشروی یک درنده او را مندازه، در پیشروی شیر، گرگ، پلنگ انداختش، بستیش هم کرد، در پیشروی شیر انداختش، فقط له السبع، اونمو حیوان درنده، شیر و یا پلنگ یا گرگ این خورد، تکش کرد، هیچ چیز هم نمان برش. لم يكن على الذي فعل ذلك دیت ولا قصاص، بالای این شخص نه دیت است نه قصاص است. خوب کرده که یک نفر بسته کرد که رسمان و انداختش و پیش دهنش که بخوید. اینه در جلد 6 صفحه 6 فتاوای عالمگیری نوشته میکنه. میگن فقط یک قدر شما که این را یک کمه بزنه و یا هم حبسش بکنه تا توبه کنه، بس. میگن برای زینبی صفحه باز با تعقیبش در همین جلد 6 صفحه 6 نوشته میکنه
اگر یک شخص دیگری را میبره در داخل اتاق میبنده و ادخل معه سبع، به همراه از او حیوان درنده را داخل میکنه، این را بستان کرده و اغلق علیهم الباب، و دروازه را سرش بسته کرد و همچنان اینمی شخص را اینمی چارپای خورد و قتله، و یعنی شخص به قتل رسانید. کسی که این کار کرده قصاص هم نمیشه ولا شیء علیه، هیچ چیزم بالایش نیست. یا میگن یک شخصی را کسی در یک اتاق انداخت، مارها و گژده‌مار را اونجا انداخت و این را بسته کرده. در همین صفحه میگن، در همین جلد 6 صفحه 6 اگر مارهایی را بایی انداخت و گژده‌ماری را، و باز میگن که اینمی مار و گژدهم این را گزید، یا در اتاق اونجا پیش از پیش مار و گژدهم خوب زیاد بود، این را بسته کرده اونجا انداخت. پس هیچ چیز بالای این شخص نیست، کشته نمیشه، در مقابلش قصاص نیست. اما میاییم بر سر این مسئله که اینا میگن این موضوع نیست. خب اولا ببینید واقع نبی اکرم صلی الله علیه و سلم حدیث صحیح آیه قرآن خود میگه که ولکم فی القصاص حیات کتب علیکم القصاص فی القتل ان النفس بالنفس. یہ اللہ بیان میکنه که قصاص هست، اما این میگه اگر زر داد نیست، اگر پیش شیر انداختی نیست. در اینجا پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و سلم حدیث سنن ابی داود است، سنن ابی داود حدیث شماره 4511 و همچنان حدیث 4364 موضوعات را ذکر میکنه و در اینجا واقعه خیبر است، واقعه غزوه خیبر. ابی سلمه رضی الله تعالی عنها روایت میکنه زمانی که غزوه خیبر بود، یک زن یهودی به پیش رسول صلی الله علیه و سلم یک دانه گوسفند بیریان شده را روان کرد، زهرآلود بود. زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از او میخوره، با حکم الهی الله برش خبر روان کرد و در یک روایت میگه که اونمو دست گوسفند از او صدا برآمد که زهر است نخوری. و در روایت دیگر جبریل علیه السلام آمد و گفت که نخوری که در این زهر است. در این نتیجه یک صحابی بشر ابن براء ابن معرور انصاری رضی الله عنه وفات کرد، در مسئله زهر بود. نبی اکرم صلی الله علیه و سلم او زن خواست ما حملک علی الذی صنعتی، چی چیز تو را به این وادار ساخت که برای ما زهر انداخته بودی؟ او برش گفت و من خوی را به خاطر انداختم که اگر تو نبی باشی خود تو خبر میشی، الله تو را خبر میکنه، و اگر پادشاهی از شرش ما در امن شویم. رسول صلی الله علیه و سلم به خاطر خود چیزی نشد، چون نبی صلی الله علیه و سلم، لیکن در نتیجه بشر ابن براء ابن معرور در مسئله زهر وفات کرد. در مقابلش این زن یهودی رسول صلی الله علیه و سلم قصاص کرد. اما در فقه حنفی ما میگه که کسی را که زهر بدید در او قصاص نیست، در او قصاص نیست. کسی که در آب غرق شود در بالای از او قصاص نیست. خب حال ما کدام گپ قبول کنیم؟ آیا گپ محمد رسول الله و گپ قرآن قبول کنیم یا گپ هدایه و گپ کنزه؟ کدامش قبول کنیم؟ دوستای محترم شما خودتان قضاوت کنید. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سنن ابی داود حدیث شماره 4511 4511
در اونجا صفا سطره مسئله را بیان کرده، اما بسیار زیاد جای شرم است برای او ایده افرادی که میگن نه کسی که زر بخوره یا برای کسی زر داده شود یا به زور سرش خورانده شود بالای از او قصاص نیست. بگو پیغمبر صلی الله علیه و سلم قصاص کرده، پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایره قصاص کرده، تو چرا میگی؟ و حدیث است عن ابي سلمة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم اهدت له يهودية بخيبر شاة مصلية، یک گوسفندی که او بزار آلود شده بود و خوب همونطور سرخ و سبز خوب زبردست او را سرخ کرده بود. فمات بشر بن البراء بن معرور الانصاری، بشر بن براء بن معرور انصاری رضی الله عنه مرد. پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم پشت یهودیان نفری را روان کرد و گفت ما حملك علی الذی صنعت، چی چیز تو را وادار ساخت به ای که تو با ما این کار بکنی؟ و حدیث جابر رضی الله عنه اینچنین گذشته در ترمذی را گفتم به می ترتیب. فامر بها رسول الله صلی الله علیه و سلم فقتلت، امر کرد پیغمبر صلی الله علیه و سلم درباره زد و او را به قتل رسانیدند. یعنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم به قتل رسانید. لیکن در فقه حنفی ما میگن کشته نمیشه. یک مسئله خلاف قرآن و سنت. دو آیه کریمه و حدیث نبوی صلی الله علیه و سلم احادیث ایرا صفا بیان میکنه. همه میگن این درست نیست. همچنان مسئله دیگری که الله جل تزمته در قرآن و نبی اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث بیان میکنه، داخل شدن مشرک و هندو کافر در مساجد است، خصوصا در مسجد حرام. سوره توبه الله جل تزمته مهربانی میکنه یا ایها الذین آمنوا انما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. و نبی صلی الله علیه و سلم میگه که اخرجوا المشرکین من جزیره العرب. در مسجد خود چی میکنی که از جزیره عرب هم بکشیش، از اونجا بکشیره. اما در هدایه اخیر صفحه 472 هدایه اخیر صفحه 472 چی نوشته میکنه؟ ولا بأس بأهل الذمة ان يدخل المسجد الحرام. هیچ فرق نمیکنه اگر هندو، اگر یک مشرک، اگر اهل ذمه اینا با مسجد حرام با مکه معظمه در حدود حرم داخل شود. حکم خوب است که در سعودی حکومت حنفی نیست، اگر کل کافرها را در مسجد داخل میکنه. عجیب است. میگه که جایز نیست. الله در قرآن میگه که انما المشركون نجس فلا يقرب المسجد الحرام، و مسجد حرام داخل نشه. اما میگه نه باید داخل شد، فرق نمیکنه، هیچ گپی نیست. نبی صلی الله علیه و سلم میگه مشرکین از جزیره عرب بکشید، این میگه نه بارش که این در مسجد هم باشه، چی کار داری بیادرین؟ پشتی گپا ندار. همچنان موضوع دیگری که قرآن کریم با او دلالت میکنه و صفا او را بیان کرده، موضوع زیادت ایمان و کمی ایمان است. الله کریم جل تزمته در کتاب مبارک خود در 5 جای موضوع زیادت و کمی ایمان بیان میکنه. اما در فقه حنفی میگه ایمان زیاد و کم نمیشه، ایمان جای به جای است. امام بخاری باب بسته کرده الایمان یزید و ینقص،
ایمان زیاد و کم میشه، اما فقه حنفی نوشته میکنه میگه ایمان کم و زیاد نمیشه. کتابی که او منسوب است به امام ابو حنیفه رحمه الله، فقه اکبر، شرح از اون مولا علی قاری نوشته، شرح فقه اکبر شرح کرده او را در صفحه 17 در فقه اکبر از امام ابو حنیفه رحمه الله نوشته میکنه آنانی که در آسمانند و در زمین هستند، یعنی ایمان او باشنده های آسمان و زمین نه زیاد میشه و نه کم میشه. پس به این حساب ایمان یک مجرم و ایمان یک مجرمی که صرف کلمه لا اله الا الله را خوانده و ایمان ابوبکر یکسان است، العیاذ بالله. وقتی که ایمان مردم آسمان و زمین یکشان باشه، پس فرق میان ابوبکر و فرق میان یک مجرم دیگری که او صرف به زبان کلمه میگه چیست؟ آیا این مسئله قابل قبول است یا نه دوستای محترم؟ لیکن در اینجا میگه نه، فرق نمیکنه، فقه است. فقه است میگه در فقه اکبر صفحه 17، فقه اکبر صفحه 17 در مسئله زیادت ایمان قرآن 5 آیه کریمه را بیان میکنه، اما محترمین میگن نه ایمان کم و زیاد نمیشه. امام بخاری باب بسته کرده الایمان یزید و ینقص، ایمان کم و زیاد میشه، میگن نه کم و زیاد نمیشه. بگو ایمان تو همونطور الله جل عظمتو تو را با ایمان کم داشته باشه، لیکن ایمان ما انشاءالله با عمل صالح زیاد میشه، الله این زیاد میسازه. همچنان در سوره مائده آیه 38 الله جل عظمتو مهربانی میکنه والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما جزاء بما کسبا نکالا من الله. مردی که دزدی میکنه و زنی که دزدی میکنه، اینایی که دزدی میکنن دستشان قطع بکنن، ای اونمو جزای در مقابل او عملی که کرده. یک واقعی یک فیصله عبرتناک است برای مردم. اما بیایید در مذهب حنفی ما در هدایت ببینید، در هدایت ببینید که برای دزدان چی رقم راه ها را باز کردن. اینطور خوب راه های دزدی را جور کردن که دزد بره دزدی کنه. هدایت اول صفحه 525 در اونجا نوشته میکنه اذا نقب اللص او لص اذا نقب اللص البيت فدخل واخذ المال وناوله آخر خارج البيت فلا قطع عليهما. اگر یک نفر در یک خانه درآمد، مال گرفت و اخذ المال، مال هم گرفت، اما نفر دیگه او را بیرون برد، پسر یکیشون قطع نیست، اینه گوش کن. حالا 2 نفر برن در یک خانه دزدی کنن، 2 نفر برن دزدی کنن در یک خانه، یک نفرش مال فقط از خانه بگیره، دیگه خونه رو میگه تو بکش، باز که دست ما قطع نشه. عجیب است. هدایت جلد 1 هدایت اول صفحه 525 در صفحه 526 میگه، در این هدایت اول در صفحه 526 میگه وكذلك ان حمله على حمار، اگر یک شخص مال دزدی را بر سر خر بار کرد، از خانه کشید و اخرجه و او را کشید، لا حد علیه، بالای از این شخص هیچ حدی نیست. و یا میگن یک کسی در یک خانه در آمد و یک چیز مانده دست داخل کرد و اخذ الشیء من البیت و یک چیز از خانه گرفت، لم یقطع، دستش قطع نمیشه. مقصد حکم الله را ختم کرد تا که برای دزد رای دزدی باز شود.
و یک تعداد صوفیا باز برای دزدی و دعای همه با مفتایکر کشیده بود. گفت دزدی را در آتش می سوختندن؟ گفت نه سوخت. گفت چیز؟ گفت در جیب مفتایکل شریفه. شریف مفتایکل یعنی که مفتایکل در جیب توان دزدی کن، تو را کسی غرض گرفته نمیتونه. یا مثلا بیا خره ببر کردید بار کو از خانه مردم دزدی کن، دستت قطع نمیشه. میگه پای خره قطع کن. مال خر برده، مردکه کو نبرده. عجیب استدلال است. هدایه اول صفحه 525 و 526 ایره در باب قطع ید سارق ببینیم که او میگه کسی که این رقم دزدی کنه بالای از او قطع نیست. الله میگه که والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما، مردی که دزدی میکنه و زن اونا رو دستشان ببره، این میگه نبری بان که خود دزدی کنه، راه ها رو برش جور میکنه. همچنان الله جل عظمته در سوره نور درباره زنا بیان میکنه الزانیة والزانی فاجلدوا كل واحدة منهما 100 جلده. زن زناکار و مرد زانی پس بزنین هر یکی از اینا را 100 درخت. در صورتی که عروسی نکرده، عروسی کرده باشه رجم است. این حکم رجم در تورات هم بود. نبی صلی اللہ علیہ وسلم یک زن یهودیه را رجم کرد. اما در هدایه اولین صفحه 498 چی نوشته میکنه؟ خوب گوش کنید دوستان محترم. میگه اگر یک طفل و یا دیوانه با یک زن زنا کند و زن خوششان بیاید و راضی هم باشه و این زن خودش گفته که بیا با ما یک جا شو، بالای هر دو جانب هیچ مسئله، هیچ حدی و هیچ موضوع رجم نیست. خوب کرده. عجیب است. الله میگه که اینا را بزنه دره یا سنگسار کن. این میگه اگر یک جانب دیوانه است، خب از طفل خب مرفوع القلم از دیوانه مرفوع القلم است، لیکن جانب مقابل که او خودش هم دعوت داده که بیا همین دل مرا خو یخ بساز، بالای از این هیچ حدی نیست. میگه اصل کار کرده نوش جانش، اصل کار کرده. ایره ببینید الله جل عظمته یک چیز میگه اما هدایه ما چیز دیگری میگه. هدایه اولا صفحه 498 و باز خودشان چی میگه؟ میگه ما در اون مسائل در اون موضوعات تقلید میکنیم، پشت امام میریم که در اونجا نص صریح نباشه، حکم قرآن و سنت نباشه، در اون صورت ما با پشت اینا میریم. بگو پس اینجا قرآن میگه که سنگسار کو یا دره بزن، تو میگه که لا حد علیه لا شیء علیه و علیه الفتوى. چی رقم دین است؟ راهی را برای دزدی و راهی را برای زنا باز کن. بر صورت میاییم بر سر آیه 237 سوره بقره. الله جل عظمته در سوره بقره مهربانی میکنه والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین. مادر و پدر مادران مدت شیردهی اولاد خدا 2 سال بگیرن. لمن اراد ان یتم الرضاعه، کسی که میخواد که تمام بکنه یعنی پورا بسازه شیر دادن به طفل خدا او 2 سال است. اما هدایه اولین جلد 1 صفحه 330 نوشته میکنه که مدت شیر دادن 30 ماه پورا است، از این باید کم نباشه. 30 ماه. و حمله و فصاله 30 شهرا. بگو حمل که در شکم میگردانه و اویی که جدا و حساب شیر میتش جمله او را 30 سال گفته. میگه نه این همی 30 سال 2.5 سال است. 30 ماه 2.5 سال باید شیر بتش.
قرآن میگه که حولین کاملین، این میگه نه، حولین کاملین تا قبول ندارم، 3 ماه 2.5 سال است. در حالی که تمام علما، جمهور علما، مفسرین، محدثین کلگی میگه که 2 سال است. او اگر یک طفل در رحم مادر 6 ماه را تیر کرد 2 سال شیر بخوره، 7 ماه را تیر کرد 1 ماه کرد 23 ماه 2 سال شیر بخوره. اگر او 8 ماه را تیر کرد 22، اگر 9 ماه را تیر کرد 21 ماه شیر بخوره، اگر 10 ماه را تیر کرد 20 او 20 ماه شیر بخوره. بس این است که او بشینه 30 ماه دیگه او رشی. و حمله و فصاله، مراد در شکم وقت تیر کردن و همچنان زمان شیردهی از او باید 30 ماه شود. کمتر از 2 سال است، اما زیادتر از او در قرآن و سنت نیست. اما فقه حنفی نوشته میکنه که مدت رضا 30 ماه است. این مدت الرضاع 30 شهرا، جلد 1 صفحه 330 هدایه. همچنان الله جل عظمته در سوره بقره در آیه 194 مهربانی میکنه: فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم. اگر کسی بالایتان تعرض میکنه، کسی بالایتان حمله میکنه، تجاوز میکنه، اونمو رقم حق داری که در مقابل از اون انتقام بگیری. کتی سیلی زنش، کتی سیلی بزن، کتی سنگ زنید، کتی سنگ بزن، کتی مرمی زنید، کتی مرمی بزنش. اما این آیه کریمه را زیر پا کرده هدایه اخیر صفحه 560 میگن، صفحه 560 هدایه آخر میگن که قصاص گرفته نمیشه الا بالسیف. در هر مسئله باید قصاص به تلوار باشه. بس ولا یستوفی القصاص الا بالسیف، گرفته نمیشه قصاص مگر به تلوار. حالا به تلوار میگن که قصاص گرفته نمیشه. در اینجا این موضوع قابل غور است. یا خو رسول صلی الله علیه وسلم علیه بالله غلط کرده و یا هم اینا خلاف حدیث اینجا این مسئله رو ذکر کردن. و حدیث مشهور است در صحیح بخاری، حدیث شماره 6786 6786. در اونجا حدیث است که یک یهودی بود، یک دختر از سرش در میان 2 سنگ گذاشت. یعرض رأس جاریة بین حجرین، در میان 2 سنگ سرش گذاشته بود و این زده بود به اونمو 2 سنگ، در میان 2 سنگ سرش، لیکن تا وقتی او وفات هم نکرده بود، زنده بود، نمرده بود. پرسیده شد از او: من فعل بک هذا، این با تو کی کرد؟ افلان او فلان، این او شخص بود یا او بود؟ حتی سمی الیهودی، تا که نام امو یهودی نگرفت. و او دختر گفت که بله، اشاره کرد که اینمی بود. پس او را آورد به پیش رسول صلی الله علیه وسلم و نبی صلی الله علیه وسلم امر کرد که سر این را در میان 2 سنگ بگذارید و این سرش امطور کنید مثل که از این دختره کرده. قصاص گرفت. اما در فقه حنفی میگه فقط به تلوار باشه. بگوی حدیث چی میکنی؟ یا این کلمه را چی میکنی؟ فمن اعتدى علیکم فاعتدوا علیه بمثل ما اعتدى علیکم. این چی جواب میگی؟ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم یک چیز میگه، این میگه نه، فقط به تلوار قصاص بگی. یه هم یک دلیل. و همچنان حدیث دیگر است در سنن ابی داود، سنن ابی داود حدیث شماره 4364 4364 باب ما جاء فی المحاربه،
باب ما جاء في المحاربة. این حدیث در جلد 3 بخاری هم ذکر میشه 256. عون المعبود شرح سنن ابی داود در جلد 12 صفحه 13 ذکر میکنه. حدیث از انس بن مالک رضی الله تعالی عنه حديث سننشد جنانت حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. امام ابو داود میگه که این حدیث برای من سلیمان ابن حرب و او میگه که برای من این حماد و از ایوب و از ابی قلابه و ابی قلابه از انس ابن مالک رضی الله عنه این روایت میکنه ان قوما من عکل او قال من عرینه، میگن که قوم افراد از قبیله عکل یا از عرینه اینا آمدن به پیش رسول صلی الله علیه و سلم و پیش پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و سلم آمدن به مدینه. فامر لهم رسول الله صلی الله علیه و سلم بلقاح و پیامبر صلی الله علیه و سلم ایرا روان کرد به پیش اونمو شترچرانی که در صحرا بود، چون اونا ابو هوای مدینه بالایشان خوب نخورد مریض شدن و امرهم ان یشربوا من ابوالها و البانها، امر کرد که از شیر و پیشاب حیوانات شما به خاطر این مرض استفاده بکنید مرضتان جور میشه. فانطلقوا اینا رفتن اونجا و این کار کردن. فلما صحوا زمانی که صحتشون جور شد خوب برابر شدن قتلوا راعی رسول الله، اینا اونمو شترچران رسول ابو چوپان کشتن و استاقوا النعمه و اونمو تمام شتران گرفتن و رفتن. زمانی که خبر فبلغ النبی صلی الله علیه و سلم خبرهم من اول النهار، در اول روز خبرش به پیامبر صلی الله علیه و سلم رسید. پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم با پشت اینا نفر روان کرد ببرین اینا را بیارن. زمانی که نفر رفتن اینا را گیر کردن و آوردن با پیش رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فامر بهم پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم امر کرد برای اینا. فقطعت ایدیهم و ارجلهم، اول دست و پای اینا را برید چون که اینا مالم گرفته بودن نفرم کشته بودن و به حکم آیه کریمه کسی که قطاع و طریق است و مال میگیره و نفرم میکشه اینه می جزایش است که دستش و پایش ببود. و سمر اعینهم، چشمایشان با اونمو سلایی آهنی گرم شدن اون سلایی کرد کورم شدن و اینا را در اونمو صحرا بالای سگای گرم انداختن. یستسقون فلا یسقون، آب میخواستن آبم برش نداد. چرا؟ اینا امیر ابو راعی را کشته بودن. اونمو راعی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قتل کرده بود و اونمو ترتیب اینا را قتل کرد رسول صلی اللہ علیہ وسلم. چیزی که کرده بود و اونمو ترتیب جزا دادش. نگفت که بزنین سرش به سیف، چرا که فقه حنفی گفتنه هدایه میگه ولا یستحب القصاص الا بالسیف، این ذکر میکنه. اما رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی که چنان عملی را با یک صحابی و با یک مسلمان انجام داده در مقابلش اونمو رقب او را قصاص کرده و اونمو رقب او را عذاب داده. اما برعکس این حضرات میگن نه، این گپ درست نیست، این گپ قابل قبول نیست. همچنان موضوع دیگری که در قرآن کریم در سوره مدثر آیه 7 میآید و ثیابک فطهر، و لباست پاک نگاه کن. و در صحیح بخاری در جلد 1 صفحه 194 در باب غسل و دم الحیض، در شستن خون حیض، حدیثا از رسول صلی اللہ علیہ وسلم، حدیث از پیامبر بزرگوار اسلام صلی اللہ علیہ وسلم. رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم در اینجا روایت ذکر کرده که یکی از خانمها به پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم آمد
و او را در حدیث نوشته کرده اسماء بنت ابی بکر انها قالت سألت امرأة رسول الله صلی الله علیه وسلم، یک زن آمد از پیامبر صلی الله علیه وسلم پرسید فقالت وقلت يا رسول الله أرأيت إحدانا إذا أصاب صوبها دم، میگن خبر بده اگر برسه با جامعه یا لباس یکی از ما خونه من الحیضت از حیض از مریضی ماهوار کیف تصنع چی کنیم سر این؟ فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم چی میگه؟ اذا اصاب ثوب احداکن الدم، زمانی که با لباس یکی از شما خون میرسه، اذا اصاب ثوب احداکن الدم، با لباس یکیتان با جامعه یکیتان خون مریضی ماهوار رسید، من الحیضة از حیض، فلتقرصه او را خوب بمال بشکش خشک شده بود، ثم لتنضحه بماء، بعد از او را با آب بشوی، ثم لتصلی فیه، بعد از او در این نماز بخوان، بعد از او باز در این نماز بخوان. و عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها هم میگن اگر زمانی که یکی از ما مریض میشد، مریض ماهوار، و این خون بر امو جامعه ما میافتید، ما او را اول میشکیدیم همونطور که پاک شود، بعد از او را باز فتغسلوه، و بعد از او باز او را ما میشستیم. حدیث نبوی صلی الله علیه وسلم طریقه شستن بیان میکنه. اما فقه حنفی چی میگه؟ هدایه جلد 1 صفحه 58 میگه که وقدر الدرهم وما دونه من النجس المغلظ كالدم والبول والخمر وبول الحمار جازت صلاة معه. حال بعیر گوش کو. هدایه اول صفحه 58 با اندازه 1 درهم. درهم هم کلان است. این مقدای اینا با اندازه درهم است، فکر کنم. خوب کلان مقدام دارن اینا. چرا اون درهم ببینید کلان است. کتا. میگه که با اندازه 1 درهم و یا هم کم از این، اگر نجاستی غلیظه باشه یا خون باشه یا شاشه باشه یا شراب باشه یا شاشه خر باشه، جازت صلاة معه، نماز با اینمی جایز است، بخواد. و اگر زیاد شد لم یجوز، میگن اگر زیاد شد جایز نیست. و میگه که خب این درهم ما از کجا گرفته؟ میگه این درهم ما از این وجه میگیم که مقد به اندازه 1 درهم است. مقد به اندازه 1 درهم است. انا لله و انا الیه راجعون. خب بگو زمانی که یک خانم باشه و فرجی از او چطور میشه؟ بی غیرت و مسئله خونه چی میکنی؟ عجیب استدلاله. پس اگه به این اندازه گندگی معاف می بود، به این اندازه که 1 درهم، پس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم برای این زن میگفت که برو با اندازه 1 درهم اگه باشه معاف است، در غیر از او باز بشویش. در حدیث پیامبر صلی اللہ علیہ وسلم اینو نگفتن. تو این از کجا کردی؟ از دل خود در مقابل حدیث گپ میزنی. در هر چیز یک قیدی را میگذارن خلاف شریعت. همچنان الله جل تزمته در آیه 90 سوره مائده موضوع شراب ذکر میکنه. یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، پلیت است این چیزا، یه از عمل شیطان است. و باز میگه که فهل انتم منتهون، آیا شما منو نمیشناسید؟ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم در کتاب الاشربه در صحیح بخاری حدیث شماره 5581 مهربانی میکنه که در قرب قیامت اینطور قوم پیدا میشه که اینا ابریشم میپوشن و شراب مینوشن و نامش تبدیل میکنن. حالا اگر نام شراب بمانی شربت روح افزا جایز است، برو بزن بگو به تبدیل نام شراب
حلال نمیشه. شراب نام شبان پپسی، شراب نام شبان فانتا و کوکاکولا، شراب نام شبان سپرایت، شراب نام شبان سودا واتر. آیا تغییر میخوره؟ پس رسول صلی اللہ علیہ وسلم میگن که اینایی که این مردمی که شراب میخورن نامش تغییر میدن و اینا بدترین مردم هستند. و همچنان رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در صحیح بخاری درباره شراب مهربانی میکنه. حدیث صحیح ابن عمر رضی الله تعالی عنهما میگه که ما بالای منبر بالا شد و گفت که نزل تحریم الخمر و هی من خمسه. تحریم خمر یا حرمت شراب از 5 چیز ثابت است: از شراب انگور، از خرما، از عسل، از گندم، از جو. و خمر چیست؟ اویی که عقل انسان از بین میبره، انسان کم عقل و بدون تفکیک و فرق میسازه. این ذکر میکنه. این 5 چیز اگر اینجا ذکر کرد که شراب از 5 چیز است. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میگه، لیکن در هدایه آخر صفحه 493 این کتاب بسیار معتبر میگه که اون چیزی که از گندم جور میشه، از جو جور میشه، از نبیذ یعنی که از کشمش انگور جور میشه، از عسل جور میشه. و اگر او را یک شخص میر ولا یحط شاربه و این سکر منه، میگن بالای نوشنده از اون هیچ حدی نیست ولو اگر نشام شد فرق نمیکنه، بزن از اونمو. و همچنان در همین صفحه باز به ترتیبش نوشته میکنه که شراب یا امو شربتی که از کشمش کشیدن و خرما کشیدن ولو اگر یک آدم خوب نشام بسازه جایز است و فرق نمیکنه. عجیب است. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم میگه یک چیزی که کمش آدم نشه بسازه زیادش هم حرام است. اما این میگه نه، اگر نشام بسازه بزن. و از این 5 چیز در زمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم شراب جور میشد. قرآن میگه که این نجس است، چیزی که نشه میاره او رو نخوری. این میگه نه، با این هم جایز است که تو نوشیجان تو از شراب بدن، فرقی نداره. و اگر غلط نکنم چون فقه حنفی ما اکثرا در اکثر ملکا بالایی فتوا داده شده و اکثرا پادشاه ها این را به خاطر منفعت خود استفاده کرده. حتی که این رقم شرابی را که اینجا گفته که اگر نشم بکنه از کشمش باشه و از خرما این جایز است. میگن حتی درباره امام ابو یوسف رحمه الله که در زمان هارون الرشید بود، میگن این رقم شراب هر دویشان به این ترتیب میخوردن. ببینید کتابا را که امام ابو یوسف صاحب چون که این میگن که نبیز همین کشمشه که میگن ولو اگر شربت یا خرما که از اون اینا شربت جور کنن و چند روز بمانن که او گنده هم شوه و نشه آور شوه، اگر کسی مینوشه فرق نمیکنه و هیچ حدم بالای از اون نیست. و یک موضوع دیگری که آخری موضوع است، این را میخوایم خدمتتان عرض کنم. در سنن ابی داود در کتاب البیوع موضوع بیع خیار است. یک آدم یک چیزی را فروخت، در او یک عیب برآمد، مشتری یا کسی که خریدار است او را میتونه که دوباره این را به مالکش بده که نه من این بیع خیار دارم و اینجا این مسئله است به این ترتیب که ما باید این مالت نقص دارم این را باید پس بتون برید. در مسئله که امام ابو حنیفه رحمه الله میگن این جایز نیست. شاه ولی الله محدث دیلوی رحمه الله گفته که در این موضوع قول امام شافعی بسیار قوی، جمهور علما در این قولشان درست است، راجع به حدیث است که
باید او مال دوباره برشان داده شود. محمود الحسن دیوبندی او میگه گرچه قول شافعی صحیح است، اما چون که ما مقلد هستیم، اما چون که ما تقلید امام صاحب میکنیم، ما باید به مسلک امام ابو حنیفه عمل کنیم. بر مقلد کتاب و سنت ضروری نیست، بلکه قول امام دلیل است. در این باب یک کتاب است، شرح صحیح بخاری است، ارشاد القاری از شیخ رشید احمد گنگوی، در جلد اول صفحه 412 نوشته میکنه و میگه که مردم برای ما اقوال از حدیث ذکر میکنه، لیکن برای یک مقلد قول امام حجت و دلیل است و او را نمیتونی بپرسی که این مسئله را از کجا گرفتی. هر چیزی که گفته او برای امام منسوب است و امام غلط نمیکنه. العیاذ بالله. پس برادرای محترم، دوستای گرامی، الله جل تثبتو در کتاب مبارک خود ما و شما را امر میکنه، برای ما و شما حکم میکنه که شما حکم الله و رسول قبول کنید. زمانی که در یک مسئله اختلاف میه او را به قرآن پیش کنید. اینا میگن نه، الهدایت کالقرآن، هدایت به مثل قرآن است. از قرآن بگی اونمو هدایت، از اونمو بگی که مسئله را حل کنه. برای ما مسئله را هدایت حل ساخته. تو برش از کتاب الله بگو، او برت میگه از منیه. تو برش از قرآن بگو، او برت میگه از کن. تو برش از قرآن بگو، قرآن مقید بر نحو میسازه. میگه این که اینجا ما سلام گفتم، این سلام درسته. چرا؟ میگن که این مبتدا خبر محذوف است و بگو ظوف میکنید این فقرات نحوی. قرآن تابع نحو نست، قرآن تابع حکم قول و فعل رسول صلی الله علیه و سلم بسد که آیا محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم این عمل کرده یا نه؟ تو در نحو خوب میفهمی یا رسول صلی الله علیه و سلم در نحو خوب میفهمی؟ پس اوی را افرادی که مطابق قرآن و سنت عمل میکنند، الله جل تثبته درباره اونا میگه ان الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بتحقیق الله داخل میسازه آنانی را که ایمان دارند بالای ذات الهی و عمل مطابق سنت نبوی میکنند. به کجا؟ به جنت هایی که جاری در زیر از نهرها و جویها، جوی شراب و عسل و جوی شیر و آب. ان الله یفعل ما یرید. الله جل تثبتو میکنه و کاری را که بخواهد. پس دوستای محترم، اگر ما و شما و دیگر مسلمان ها و مؤمنان میخواهیم که با جنت برسیم، اگر میخواهیم که ما و شما فلا بیابیم، پس به خاطر یافتن فلا، به خاطر رسیدن به منزل مقصود، به خاطر کامیابی دنیا و آخرت، دو چیز برای ما اینجا هست که او رسول صلی الله علیه و سلم فرموده ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما ان تمسكتم بهما کتاب الله و سنتی صلی الله علیه و سلم. ما میرم لیکن در میان شما دو چیزی را باقی میگذارم تا ابدا گمراه نمیشین، تا که بالای این چنگ بزنین. و چیز دو چیز، و قرآن است و سنت نبوی صلی الله علیه و سلم است. در اون مسائلی که در قرآن و سنت نبوی صلی الله علیه و سلم به طور واضح و آشکارا به او اشاره نشده باشه و او را ما باز میتونیم از اقوال فقها و علما بگیریم، لیکن موضوع فقها و علما بسیار دور است. اول قرآن است، باز حدیث است، باز برو به زندگی صحابه که اونا چی کردن. اگر در این سه مرحله نیافتی، باز بیا باطل ناخواسته از قول اینمی یک پیدات مردما از صحبت از اونا بگیره. او هم قول او آدم میگیری، او شخص را میگیری که او زیادتر نزدیک به قرآن و سنت باشه. از هر نفر گرفته نمیتونی. اویی که برای دزدی را حلال میکنه، اویی که برای تو شراب حلال میسازه، اویی که برای تو موضوعات ناروا را حلال میگه، پس چطور میتونی که از او تو تقلید بکنی و پشت از او بری؟ پس دوستای محترم، برادرای عزیز، ما و شما مقید و پابند قرآن و سنت هستیم. و اگر این قرآن و سنت و سند نمی بود، هر کسی که هر چیزی میگو بیا و سرایی های میکرد.
از این وجه میگن الاسناد من الدین، لولا الاسناد لقال من شاء ما شاء. این سند دین است. اگر این سند نمی بود هر کسی که هر چیز میخواست میگفت. الله جل عظمته همه ما و شما را توفیق عمل نصیب بکنه. انشالله دیگه موضوعات و مسائل را شبهای دیگر از کتب معتبر فقه حنفی ما و باز به تقیید از کتب معتبر شافعی و حنبلی و مالکی خدمت دوستان و برادران عرض میکنیم تا که بفهمند دوستان که چرا ما و شما از این مسائل خود نگاه داریم و با قرآن و سنت جنگ بزنیم. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.